برنامه را با چند خبر کوتاه ادامه می دهیم. ساعت 8:32 صبح امروز سه‌شنبه زلزله‌ای به بزرگی 5.3 ریشتر فین هرمزگان را لرزاند. این زلزله در عمق 19 کیلومتری زمین رخ داده است. زلزله دیگری نیز ساعت 8:39 با شدت 5.6 ریشتر در عمق 10 کیلومتری زمین در فارقان هرمزگان رخ داد. منطقه فین در 2 سال گذشته نیز زلزله های بالای 6 ریشتر را تجربه کرده است. شبکه حقوق مهاجران آسیا پاسفیک میگوید در مورد تصمیم حکومت پاکستان مبنی بر اخراج پناهجویان فاقد اسناد قانونی به شدت نگران است. این شبکه در اعلامیه‌ای گفته است که به همین خاطر افغانستانی‌ها و دیگر پناهجویان در کنار تهدید، بازداشت و زندانی شدن با یک ترس روبرو هستند. شبکه حقوق مهاجران آسیا پاسفیک از پاکستان خواسته از تصمیم خود عقب نشینی کند تا حقوق پناهجویان مصون شده و شرایط برای ثبت آنان فراهم شود. رسانه‌های بین‌المللی گزارش دادند که 2 شهروند سوئد از سوی یک جوان که خود را عضو گروه تندروی سنی داعش می‌داند در بروکسل پایتخت بلژیک تیرباران شدند. رویترز گزارش داده که این رویداد دوشنبه شب رخ داده است. پس از نشر نوار تصویری از سوی عامل این تیراندازی، مقام‌ها در بلژیک هشدار امنیتی صادر کردند. دادستانی بروکسل از ارائه جزئیات بیشتر در مورد قربانیان و انگیزه این تیراندازی خودداری کرده است.